سلسله قاجار 130 سال حکمران ایران بود. دودمانی با 7 پادشاه که اسم همشون رو بارها شنیدیم. به ترتیب آقا محمد خان، فتحعلی شاه، محمد شاه، ناصرالدین شاه، مظفرالدین شاه، محمد علی شاه و احمد شاه. این 7 نفر تاج شاهی سرشون گذاشتن و تو پایتخت قاجار یعنی تهران به عنوان پادشاه ایران حکمرانی کردن. اما یه شاه هم هست که همیشه نادیده گرفته شده، کسی که مثل این 7 نفر تاج شاهی سرش گذاشت و مدتی هم حکمرانی کرد. داستانی که تا امروز کسی براتون تعریف نکرده. ماجرای پادشاه گمشده قاجار، شاهی که اسمش رو توی این سلسله نمیارن. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. فتحعلی شاه دومین شاه قاجار برای گرفتن مالیات ایالت فارس تو اصفهان بود که همونجا درگذشت تو سن 62 سالگی و بعد از 37 سال سلطنت. جانشینش از قبل مشخص شده بود. محمد میرزا، نوه فتحعلی شاه که زمان مرگ پادشاه توی تبریز بود. اما ناگهان برای به دست گرفتن سلطنت بلبش و غوغا میشه و شخصی روی تخت میشینه که امروز نامش رو از فهرست شاهان قاجار حذف کردن: علی شاه قاجار. جانشینی برای سلطنت کاری نیست که فقط با زور بشه انجام داد. برای این کار باید مشروعیت داشت. باید تمام بزرگان و درباری‌ها و حتی مردم رو قانع کرد که جانشین شاه بر حق روی تخت نشسته. پس چطور وقتی محمد میرزا به عنوان ولیعهد انتخاب شده بود، علی شاه تونست تخت سلطنت رو از آن خودش کنه؟ اصلا این شخص کی بود و چرا اسمش رو از تاریخ حذف کردن؟ برای دونستن این ماجرا باید بریم سراغ بنیانگذار سلسله قاجار تو ایران، یعنی آقا محمد خان. داستان ما درباره پادشاه گمشده قاجار تو دوره این فرد اتفاق نیفتاده، اما به وصیتی که این پادشاه کرده مربوط میشه. وصیتی که به برادرزاده خودش فتحعلی میرزا کرد، یعنی به فتحعلی شاه، دومین شاه قاجار. قبل از دونستن وصیت آقا محمد خان باید روال جانشینی پادشاه رو بدونیم. رسم سلطنت تو ایران عموما اینطوری بوده که پسر بزرگ شاه به عنوان جانشین انتخاب می شده، اما آقا محمد خان نمیتونست بچه‌ای از خودش داشته باشه. اون رو زمان کودکی تو دوره افشاریه اخته کرده بودن و همین هم میتونست مشکل بزرگی برای سلسله قاجار باشه. مشکل جانشینی سلطنت، اونم از اول تأسیس، یعنی جانشینی خود بنیانگذار. به هر حال شاهان هر سلسله‌ای برای اینکه دعواهای جانشین‌ها رو سر سلطنت خاموش کنن به این رجوع میکنن که بنیانگذار چیکار کرده. اما تو سلسله قاجار خود بنیانگذار جانشینی نداره، جانشینی که به روال شاهان قبلی انتخاب شده باشه. از طرفی آقا محمد خان باید 2 مشکل دیگر رو هم برطرف میکرد. یکی این که برادرانش طمع جانشینی اون رو داشتن و آقا محمد خان نمیتونست رسم جانشینی برادر به جای برادر رو باب کنه. به هر حال جانشینی پسر به جای پدر هم سلطنت رو جوان نگه میداره، هم رسمی قدیمی بود که مردم هم درکش میکردن. از طرف ایل قاجار 2 طایفه قدرتمند داشت: قوانلو و دولو. 2 طایفه که در کنار هم تونسته بودن کنترل بر ایران رو به دست بگیرن و نباید بینشون دعوایی رخ میداد. اینجاست که آقا محمد خان دست به تدبیری میزنه تا مشکل جانشینی رو حل کنه. آقا محمد خان به طور رسمی ولیعهد خودش رو فتحعلی میرزا اعلام میکنه، پسر برادرش حسین قلی خان جهانسوز. با این کار هم دعوای برادرها برای رسیدن به جانشینی رو به حاشیه میبره، هم رسم رسیدن سلطنت از پدر به پسر رو انجام میده. با این توجیه که درست خودش فرزندی نداره، اما اقلا نه برادرش که پسر برادرش رو انتخاب کرده. اما مشکل دوم همچنان سر جاش باقی بود. آقا محمد خان و برادرانش از طایفه قوانلو بودن و باید طایفه دولو رو هم به بازی می آورد. نمیشد اونا رو حذف کرد یا بهشون گفت سهمی توی سلطنت ندارن. پس اینجاست که توصیه‌ای به فتحعلی شاه یعنی جانشین خودش میکنه. اینکه جانشین خودش رو طوری تعیین کنه که از پدر قوانلو و از مادر دولو باشه.
خود آقا محمد خان برای محکم کاری جانشین بعد از فتحعلی شاه رو هم انتخاب میکنه. به دستور آقا محمد خان، عباس میرزا پسر فتحعلی میرزا باید شاه سوم قاجار بشه که مادرش آسیه خانم دولو بود و از هر دو طایفه محسوب میشد. عباس میرزا بعد از شاهی پدرش زنده نمیمونه تا سلطنت خودش رو ببینه. 1 سال قبل از مرگ پدرش فتحعلی شاه تو 3 آبان 1212 خورشیدی از بیماری میمیره و تاج و تخت بدون ولیعهد میمونه. مرگ عباس میرزا بحران بزرگی بوده. ولیعهدی بود که شخص بنیانگذار یعنی آقا محمد خان انتخاب کرده بود و باعث اتحاد 2 طایفه قاجار میشد. اما تدبیر آقا محمد خان فقط درباره ولیعهدی عباس میرزا نبود. بنیانگذار قاجار حتی فکر بعد از اون رو هم کرده بود. آقا محمد خان به فتحعلی میرزا توصیه کرده بود که عباس میرزا با دختر میرزا محمد خان بیگلربگی دولو ازدواج کنه و پسری که حاصل این ازدواج و از 2 طایفه قاجار نسب داره ولیعهد بعدی باشه. پس با مرگ عباس میرزا تکلیف روشن بود. قرار نبود به جای اون یکی دیگه از پسران فتحعلی شاه جانشین سلطنت بشه، بلکه باید محمد میرزا به ولیعهدی انتخاب میشد که جانشین سلطنت بعد از عباس میرزا بوده. البته اینجا باید این رو هم بدونیم که بعضی از محققان توصیه آقا محمد خان به ولیعهدی پسر عباس میرزا رو درست ندونستن و گفتن فتحعلی شاه بعد از مرگ عباس میرزا به خاطر فشار روس‌ها محمد میرزا رو ولیعهد کرده بود، چون مهر عباس میرزا پای عهدنامه گلستان و ترکمنچای بود و روس‌ها به همین دلیل میخواستن فرزند این شخص شاه باشه تا اطمینان پیدا کنن که ایران از منطقه اشغال شده قفقاز به دست روس‌ها دست میکشه. به هر حال همینجاست که داستان اصلی ما شروع میشه. ماجرای شاه گمشده ای از سلسله قاجار که تاج بر سر میذاره و حکمران ایران میشه، ولی تو همه کتاب‌های تاریخ حذفش کردن. بهتر اول با خودش آشنا بشیم و بعد برسیم به ماجرای سلطنتش. علی میرزا متولد 26 بهمن 1174 بود. پسر فتحعلی شاه و برادر تنی عباس میرزا، یعنی از طرف مادر به طایفه دولو میرسید و برای همین هم بعد از مرگ عباس میرزا خودش رو لایق سلطنت میدونست. علی میرزا فرزند 10 فتحعلی شاه بود و 6 سال کوچکتر از برادرش عباس میرزا. مدتی حاکم تهران بود و بعد هم حکومت یزد رو بهش دادن. از طرف شاه لقب ظل‌السلطان رو گرفت که تو تاریخ چند نفری رو با این لقب میشناسیم و نباید اینا با هم اشتباه گرفته بشن. با مرگ عباس میرزا، علی میرزا ظل‌السلطان تلاش کرد تا فتحعلی شاه اون رو به عنوان ولیعهد منصوب کنه، اما فتحعلی شاه محمد میرزا پسر عباس میرزا را انتخاب کرد. البته فقط علی میرزای ظل‌السلطان نبود که خودش رو جانشین برحق میدونست. 2 برادر دیگه، شاهزاده فرمانفرما و شاهزاده شجاع السلطنه هم خودشون رو جانشین فتحعلی شاه میدونستن. با مرگ فتحعلی شاه تو اصفهان جنگ و دعوا سر جانشینی شروع شد. قیام 2 شاهزاده که بعضی محققا گفتن با کمک انگلیسی‌ها می‌خواستن به سلطنت برسن سرکوب میشه، اما شاهزاده علی میرزا که اون زمان دوباره حاکم تهران شده بود تونست بلافاصله خودش رو علی شاه اعلام کنه و تاج بر سر بذاره. اون به سرعت جواهرات خصوصی فتحعلی شاه رو ضبط و امارت سلطنتی رو هم تصرف کرد. علی شاه آدم ولخرجی بود، میدونست خیلی از شاهزاده و درباری‌ها اون رو لایق پادشاهی نمیدونن. پس شروع کرد به بذل و بخشش ثروت فتحعلی شاه، همون جواهراتی که فتحعلی شاه حاضر نشده بود تحت هیچ شرایطی خرج کنه. علی شاه با پولای پدرش به خوشگذرونی مشغول بود و بین بزرگان بذل و بخشش میکرد. مثلا یه بار 400,000 تومان به شاهزادگان و سران سپاه و میرزا آقاخان وزیر لشکر داد که از اصفهان به تهران رسیده بودن. تلاش میکرد اونا رو با پول بخره. احتمالاً برای همین بخشش‌ها و ولخرجی‌ها بوده که تو بعضی منابع تاریخی بهش لقب عادل شاه دادن. علی شاه میخواست با خرج بدون حساب و کتاب و بذل و بخشش پولا پایه‌های سلطنتش رو محکم کنه تا محمد میرزا نتونه شکستش بده. از طرفی آدم کم جرأتی هم بود.
به محمد میرزا تو تبریز پیام داده بود که از آذربایجان و نواحی اطرافش تا قزوین چشم‌پوشی میکنه و محمد میرزا میتونه به سلطنتش توی اون نواحی ادامه بده. به وزیر خودش محمد جعفرخان کاشی هم دستور داده بود که به ملک الکتاب از درباری‌های بانفوذ فتحعلی شاه نامه‌ای بنویسه و ازش بخواد که بین او و محمد میرزا صلح و آشتی برقرار کنه. نامه پر از وعده و وعید و پول و هدیه به ملک الکتاب رسید، اما کاری انجام نداد. تو همین اوضاع بود که به علی شاه خبر میدن محمد شاه تو تبریز در حال آماده کردن سپاه برای حمله به تهرانه. پس علی شاه برادرش اماموردی کشیکباشی رو با 15,000 نفر به آذربایجان میفرسته. محمد شاه وزیر باهوش و کاردانی به نام قائم مقام فراهانی داشت که سپاه محمد شاه رو به سمت تهران راهی کرد. دو سپاه تو منطقه سیاه دهن قزوین که امروز اسمش تاکستانه به هم میرسن، اما جنگی اتفاق نمیفته چون اماموردی میرزا تمام سپاه خودش رو به قائم مقام تسلیم میکنه. علی شاه که دید با این همه بذل و بخشش اینطور بهش خیانت شده و بیار و یاور مونده، از کاخ شاهی فرار میکنه. قائم مقام که به تهران میرسه به این شرط از جونش میگذره که هر چی خرج کرده باید پس بده. البته گفته شده سفرای روس و انگلیس هم از قائم مقام خواسته بودن علی میرزا رو ببخشه. چند نفر از بانوان حرمسرا هم پیش قائم مقام رفته و وساطت علی میرزا رو کرده بودن. به هر حال علی میرزا هم تمام زمینایی که در ورامین داشت رو به قائم مقام میسپره تا اون رو نکشه. رابرت گرانت واتسون مورخ تو کتاب تاریخ ایران در دوره قاجاریه میگه زمان تاجگذاری محمدشاه علی میرزا هم در میان حاضرین مجلس دیده میشد. به هر حال علی میرزا مدتی تو امامزاده قاسم شمیران بود که اتفاق تازه‌ای میفته. جهانگیر میرزا از قول شاه قلی میرزا یکی از پسران فتحعلی شاه نقل میکنه که قائم مقام جویای احوال ذل السلطان شده بود و چون دید من هراسان شدم گفت واهمه نکن و به او بگو تجدید سلطنت تو مثل آب خوردنه. انگار این پیام قائم مقام رو به گوش محمدشاه قاجار رسونده بودن. به هر حال مدتی بعد قائم مقام به دستور شاه کشته میشه و ذل السلطان هم که میبینه وزیر کاردان مرده و شاه تنها مونده تصمیم میگیره یه بار دیگه برای رسیدن به سلطنت تلاش کنه. علی میرزا با چند نفر از بزرگان و امرای مازندران ملاقات میکنه تا بتونه برای خودش دوستانی پیدا کنه، اما خبر این ملاقات‌هاش از طریق میرزا آقاخان وزیر لشکر به محمدشاه میرسه. این بار علی میرزا میبینه که دستش از همه جا کوتاهه. از شاه میخواد تا کاشان و قم رو به او بده تا برای همیشه از تهران بره، اما شاه مسافرت به مکه رو بهش میده. اواخر آبان ماه 1251 علی میرزا همراه با 100 نفر مسلح روانه مکه میشه، اما نزدیکی همدان مسیر رو تغییر میدن و به سمت مراغه میرن. علی میرزا که متوجه میشه قراره به زندان بره، جعبه کوچیکی که چندین قطعه جواهر نفیس و گرانبها توش داشته و مخفیانه با خودش آورده بود بین راه به یه نفر روستایی میده و میگه این پیش تو امانت باشه تا زمانی که موقعیت مناسبی شده به من دسترسی پیدا کردی عیناً این جعبه رو پس بدی. علی میرزا رو 6 ماه توی مراغه حبس میکنن و بعدم میفرستنش اردبیل تا بقیه زندان رو اونجا بگذرونه. اما علی میرزا موفق میشه 14 ماه بعد از زندان اردبیل فرار کنه و به روسیه بره. دولت تزاری روس نمیتونست اون رو قبول کنه. از یه طرف نمیخواست اون رو تحویل ایران بده و از یه طرف هم بهش گفته بود باید روسیه رو ترک کنه. علی میرزا هم به سرزمین عثمانی میره. اول وارد شهری به اسم بروسه میشه و بعدش هم به بغداد میره. علی میرزا که آدم ولخرج و خوشگذرونی بود، حالا در نهایت فقر نمیدونست باید چی کار کنه. به کشاورزی که موقع تبیید تو راه مراغه جعبه جواهراتش رو سپرده بود پیام میده و کشاورز هم جعبه رو براش به بغداد میبره، اما باز هم خرج خودش و 2 پسرش که همراهش بودن با این چند قطعه جواهر در نمیاد. پس چند بار از کنسول فرانسه تقاضای کمک میکنه، اما کسی بهش اهمیتی نمیده. از دربار انگلیس کمک میخواد که انگلیسی‌ها وجودش رو به نفع خودشون میدونن.
هر وقت میخواستن قراردادی با محمدشاه ببندن که شاه ایران مخالفت میکرد، علی میرزا ضلع‌السلطان رو تحریک میکردن که تو مرزای ایران مشکلاتی ایجاد کنه و شاه وادار به عقب نشینی بشه. اما علی میرزا میخواست زندگی پر رزق و برقش برگرده. اینجاست که به ناپلئون سوم، برادرزاده ناپلئون اول که به تازگی با کودتا امپراتور فرانسه شده بود، نامه نگاری میکنه. توی این نامه ها از پریشانی حال و بدهیاش میگه که باز هم هیچ جوابی نمیگیره. توی یکی از نامه‌هاش که تو آرشیو وزارت خارجه فرانسه نگهداری میشه، امپراتور فرانسه رو اینطور ستایش میکنه: عرض حال این کمترین بنده 2 آگوست به خاک پای اعلی حضرت امپراتور مملکت فرانسه خلد الله الملکه. سال قبل در جلوس آن اعلی حضرت به جهت دوستی پدر مرحومم به آن دولت عریضه مبارکباد جلوس عرض نمودم و به جواب سرافراز نشدم. در این روزها هم روز جلوس آن اعلی حضرت که عید بزرگی بود، در حقیقت از برای بندگان و دوستان پسر خودم امیرزاده شجاع الدوله میرزا رو فرستادم به خانه بالیوز مقیم در بغداد. از جانب من تهنیت و مبارکباد گفت. تو این نامه به امپراتور فرانسه میگه که انتظار مرحمتی داره و اگر بفرستی دعاگو میشه. تاریخ این نامه 1269 قمری ذکر شده که میشه حدود سال 1231 خورشیدی. یعنی دوره پادشاهی ناصرالدین شاه پسر محمدشاه شده و 1 سال هم از قتل امیرکبیر گذشته. دولت فرانسه توی این دوره در حال مذاکره با ایران برای بستن قرارداد تجاریه. هیئت‌های مختلفی رو به ایران فرستاده تا تو امور مذهبی، فرهنگی و نظامی فعالیت کنند. کاوشگران فرانسوی علاقه‌مند به حفاری باستانشناسی تو ایران هستن و روحانیون فرانسوی هم برای حمایت از اقلیت کاتولیک تو ایران امتیاز راه‌اندازی مدرسه از ناصرالدین شاه رو گرفتن. چطور فرانسه تو چنین موقعیتی میتونست به علی میرزا جواب بده که اصلا کاری نبوده؟ ناصرالدین شاه که از اوضاع بد علی میرزا تو بغداد با خبر بوده و میدونسته هر از گاهی انگلیسی‌ها تحریکش میکنن، دستور میده سالی 2000 تومان براش مستمری در نظر بگیرن تا از این فلاکت در بیاد. علی میرزا هم تا آخر عمر با همین 2000 تومان سر میکنه تا بالاخره سال 1234 توی کربلا میمیره. علی میرزا ضلع‌السلطان فقط 90 روز شاه بود و توی این مدت هم ثابت کرد که نه جرأت نگه داشتن تخت سلطنت رو داشته، نه لیاقت داشتن اون رو. اما به هر حال تاج شاهی به سر گذاشته و حدود 3 ماه هم او رو پادشاه یا به لقبی که خودش میخواسته علی شاه صدا کردن. به نظر میاد به خاطر غیرقانونی بودن سلطنتش نامش رو از تاریخ حذف کردن و بعد از فتحعلی شاه محمدشاه رو نوشتن، در حالی که تاریخ قانونی و غیرقانونی نمیشناسه و وقایع باید همونطور که اتفاق افتادن روایت بشن. کار درست اینه که بنویسیم علی شاه پادشاه 3 دودمان قاجار بوده که بعد از فتحعلی شاه مدت کمی بر تخت سلطنت نشست و بعد هم به دست محمدشاه سقوط کرد. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید، خوشحال میشیم به عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.